Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to the lecture 4 of physics. So today we are going to study about force, work, energy. So force, work, energy and power. So our main topic will be force and work. So what is force? So coming to the force is the agent to change the position or shape of the body. force yes force عموما یک کوانتیتی که وقتی که به یک آبجکت اپلای میکنی دیگه یا پوزیشنش تبدیل کنه یا شیپش تبدیل شه، اینه میگه فورس. صحیح. all the force عموما ما قانون نیوتن یاد داریم. نیوتن 3 قانون داره. so نیوتن فرست لا، نیوتن سکند لا، نیوتن ترد لا. میم که میخونم که نیوتن فرست لا چی میگفت، سکند و تردش. نیوتن فرست لا Newton's law said object at rest will remain at rest. Okay, object in motion remain in a motion. این چی معنی میده؟ میگه که وقتی که یک object اگر در حالت سکون بود، در حالت رست بود، او تا آخر در حالت رست می باشه. صحیح. یک گپ یاد بگیرین دیگه. object in a motion will remain in a motion. میگه که اگر یک object در حالت حرکت بود، او تا همیش در حرکت می باشه. خب حالا یک کندیشن داره، باید اینمی کندیشن همیشه فولفیل شود. وقتی که until you apply force چی معنی میده؟ میگه که object همیشه در سکون است، در سکون می باشه. object همیشه در موشن است، در موشن می باشه. وقتی که از بیرون کدام قوت ما در سرش اپلای نکنیم. وقتی که یک فرض کنیم یک چیز از دلماری یا در فرق کتاب از زمین مانده شما، وقتی که شما فورس نکنین را شما فورس اپلای نکنین، او خود چهره تبدیل نمیکنه. از این خاطر میگه که will remain at rest. یا یک object از فرض کنید موتور از هایوی روان است، یک سپیدش کانستانت است، کانستانت سپید روان است دیگه. وقتی که تو نمی اکسلراتورش فورس نکنی یا کدام فورس اپلای نکنی، او سپیدش کم و زیاد نمیشه. نمیواری که فرض کنید 50 کیلومتر با یک ساعت بود، اون 50 کیلومتر با یک ساعت بود. این میگه the object will remain in motion. خو شرط چی است که از بیرون کدام فورس اپلای نشود. صحیح. حالا میگم که در نیوتن فرست لا ما لا اف اینرشیا هم میگیم. اینرشیا عموما میگه ماس. چی رو میگه؟ ماس. یک object ماس داره نه، او رو میگیم نورمال. خب حالا اینرشیا چی است؟ objects tend to resist a change in motion. This is called inertia. چی معنی؟ خود یک جسم است، او وزن داره نه، او وزن خودش مقاومت است به نفر که یک بیرون از بیرون فرض که یک قوت می وزنش که زیاد باشه نمیتونه که شور بخوره. این رو میگه اینرشیا. صحیح. این نیوتن فرست لا بود. نیوتن سکند لا میگه که فورس همیشه برابر می ماس اند اکسلریشن. اول چی تو از این ما پروف میکنیم. بیان که این پروف کنیم اول. حالا میگم که این فرمول پروف کنیم. وقتی که میگن اکسلریشن وقتی که اینکریز یا دیکریز میشه که قوت زیاد و کم شه. وقتی که شما قوت زیاد میکنین، صحیح، فرض که اکسلراتور فورس اپلای میکنیم، فورس زیاد اپلای میکنیم دیگه، موتور سپیدش زیاد میشه. از این معنی که اکسلریشن زیاد میشه. اگر فورس کم میکنه اکسلریشن کم میشه. از این خاطر میگیم که اکسلریشن دایرکتلی پروپورشنال تو فورس. دیگه وقتی که وزن یک object زیاد باشه، هر جا که فورس اپلای کنی خب وزنش زیاد است، مقاومت زیاد است، اکسلریشن کم میاد دیگه. اکسلریشن is inversely proportional to the mass. صحیح. این دو ایکویشن، هر دو ایکویشن حالا ما کمباین میگیم. چرا؟ اکسلریشن دوش یک چیز، اکسلریشن این طرف گرفتیم. صحیح. باز چی میکنیم؟ این فورس خود جای اومد، ماس تقسیم بود دیگه، ماس آمد اینجا. ما پروپورشنالیتی رو باید خلاص کنیم، به نام کی رو ما خلاص میکنیم. ای کی ولیو کی عموما ما کی کانستانت است. نیوتن سکند لا کانستانت کی است که قیمتش یک برابر میه. وقتی کی رو که طرف میکنی اکسلریشن برابر میه اف تقسیم ام. وقتی که ام ای طرف میارین دیگه اف = ام. این پروفش است که عموما مهم چیز اینه میدونن چیز که یاد بگیرین
که فورس دایرکت ریلیشن اکسلریشن همراه اکسلریشن داره اور همراه ماس اکسلریشن اینورس داره. صحیح است؟ این که دیگه نیوتن سکند لا هم خوانده که وقتی که شما فورس اپلای میکنین اکسلریشن زیاد تا کم میشه. اگر مقاومت زیاد بود ماس زیاد بود اکسلریشن کم می باشه. این نیوتن سکند. حالا میگیم نیوتن ترد لا، قانون نیوتن سوم میگه که for every action there is an equal and opposite reaction. میگه که اگر شما اکشن میکنین از این طرف ریاکشن هم میاد. این رو شما زیاد دیگه دیدین وقتی که یک نفر سیلی میزنه اون باز چی میکنه ریاکشن میخواد اون سیلی میزنه. این رو میگه نیوتن ترد لا. صحیح است؟ خب فورس خواندن دیگه. حالا میگم ورک چی است، انرژی چی است. خب ورک عموما میگه ورک is force time distance. چی میگه؟ فورس displacement. وقتی که فورس و displacement ضرب میشه از ورک جور میشه. صحیح است؟ به حساب ایره یک definition دیگه عموما ایره definition یاد بگیرین. میگه که the dot product چی؟ the dot product شما د وکتور خواندین the dot product of force and displacement is called work. صحیح است؟ باز اینمی ورک ما عموما انرژی هم میگیم به حساب کی ظاهر میکنیم. باز اینمی ورک اگر ما د شکل پاور ریپرزنت کنیم میگیم که ورک پر یونت تایم is called power. ای شد ورک به حساب انرژی میه. اینمی ورک که ما دیفاین میکنیم به حساب پاور دیگه ایره ما ورک پر یونت تایم is called power. صحیح؟ دیگه حالا اینمی ورک که هست 4 قسم داره دیگه. The change in kinetic energy is equal to work. وقتی که د ای kinetic energy half mv square ای kinetic energy وقتی که د اینمی kinetic energy چینج میه معنی از این که چی میشه؟ ورک دن میشه. kinetic energy کدام انرژی است؟ وقتی که یک انسان یا یک موتور یا یک object حرکت کنه هوریزونتال حرکت کنه سر زمین حرکت کنه وقت kinetic energy میه. وقتی که از این kinetic energy changes میه معنی از این که object ورک میکنه. صحیح؟ دیگه عموما این definition یاد بگیرین ورک که the dot product of force and displacement is called work. خب حالا میام که اینمی اگزامپل میبینیم. فرض که اینمی object هست فورسش در اینمی وار اپلای کردین دیگه این displacement اینمی وار کور میکنه روبرو هوریزونتالی تو کور میکنه. صحیح؟ وقتی که فورس او displacement در دویش در یک دایرکشن بود دیگه زاویه چقدر میاد؟ صفر میاد. وقتی که زاویه صفر آمد دات پروداکت برابر چی میه؟ شما میفهمیم دیگه کاس تیتا میه. کاس صفر چی برابر میه؟ یک. دیگه این برابر میه ماکسیمم ورک W equal to FD. صحیح؟ این دیگه اگزامپل است که فورس اپلای کنید. یک اگزامپل دیگه عموما که چرا ما کاس تیتا میگیرین این رو ما شما پیشتر هم خوانده دیگه. فرض کنیم یک object این object ما قوتش اینمی دایرکشن میگیریم. صحیح؟ حالا قوت اینمی دایرکشن است دیسپلیسمنت دی دایرکشن میه. صحیح؟ هر دوش حال فرق میکنه که وقتی که این فرق میکنه که اینمی فورس اینمی دیسپلیسمنت. صحیح؟ خب حالا کدام کامپوننت فورس چرا که فورس خو وکتور است دیگه ای که وقتی وکتور هم شد دیگه این کامپوننت داره. حالا کدام کامپوننت فورس که او کمک میشه همراه فورس که object displacement کور میکنه. اگر شما نمیواره بگیرین صحیح است این طرف زاویه بگیری این طرف زاویه شد فرض کنین روبروی زاویه چی میباشه؟ ساین میباشه نزدیک می کاز میشه. اینمی کامپوننت فورس که از آل کمک میشه که اینمی object از این طرف ببره تا اینمی جای. از این خاطر ما دات پروداکت به حساب ورک استفاده میکنه. صحیح است؟ بخیر اینمی از این خاطر نوشته که ورک is equal to دی جای خود دیسپلیسمنت است. خود کدام کمپوننت فورس کار میشه که دیسپلیسمنت کار شه؟ اف کاس تیتا. اوکی. خب حالا میگم که چی قسم ما ورک داریم؟ ورک مثبت، ورک منفی، ماکسیمم ورک کی وقت می باشه دیگه این رو ببینید. فرض کنین شما اینمی یک object است. این object شما بالا میبرین. کجا میبرین؟ بالا میبرین. از این نقطه ای را بالا میبرین. وقتی که بالا میبرین شما گریویتی رو میشناسین. گریویتی عموما پایین میباشه. کجا؟ پایین میباشه. صحیح؟ سو وقتی که اینمی به حساب فورس بالا به حساب قوت از بالا شما میبرین ایره دیسپلیسمنتش هم بالا میاره. صحیح؟ باز اونمی ورکش که معلوم میکنی اردویش در یک دایرکشن است
وقتی دایرکشن یک باشه صحیح است. فرض کن اینمی دایرکشن فورس بود، اینمی دایرکشن دیسپلیسمنت هم هر دویش زاویه چند جور میگه؟ صفر. وقتی که زاویه صفر جور میشه ورک ما مثبت میه، چرا که کاس صفر در یک برابر میه به حساب اینمی هیچ چی میه به حساب فورس is equal to mg. خب حالا mg چرا آمده؟ وقتی که یک object شما داشته باشین، فرض کنین اینمی یک object است، اینمی object میبری بالا صحیح. وقتی که object بالا میبری نو ما فورس برابر W میگیریم، ویت فورس برابر W میگیریم، ویت و اینمی ویت برابر می mg. یک سمال نوشته که یک کپیتال نوشته فرق نمیکنه صحیح. این برابر mg. از این خاطر جای فورس ما mg نوشتیم، چرا که ما بالا پایین که می فورس ما از ویت میگیریم، از این خاطر mg اومد. h که اومد اینمی فاصله که اینمی دیسپلیسمنت که کور کرده، از این نقطه که n از این نقطه که دیسپلیسمنت کور کرده با حساب y و ما باش h هایت نوشته میگه. از این خاطر ورک که شما از حساب ورتیکال کور میشه او با mgh. و وقتی که بالا میره دیسپلیسمنت هم بالا دیگه مثبت می. وقتی که فرض کو اول اینجا میبینیم صحیح، وقتی که فرض کنی ورک دن میشه، ورک دن میشه بای گریویتی میشه، از طرح گریویتی. وقتی که گریویتی میشه ورک دیگه او وقت همراه ما اینمی فاصله منفی می صحیح دیگه، فورس هم از ما منفی می، چرا که به شکل از گریویتی میشه دیگه. اونمی قوت که حساب کنیم اینمی فرمول فقط قوت اونمی فرمول ما منفی میشه صحیح. خب اینجا یگان چیز ورک اینمی مهم است که اینجا نوشته کردیم که this work done by the person lifting to the box، این که بالا میره. Work can be positive or negative. Lifting a box is a positive work. Lowering the box is a negative work. So in any example, work done by gravity will always be negative. صحیح دیگه. خب اول میمونه definition. What is work? The dot product of force and displacement is called work. اول میگم که maximum work چی وقت می باشه، minimum چی وقت می باشه و work منفی چی وقت می باشه صحیح. فرض کنین که ما یک object داریم، فرض کنیم یک object است، فورس اپلای کردیم صحیح. اینمی object displacement کور کرده، زاویه چند می فورس و نمی ما بین displacement صفر می، کاس صفر برابر چی می یک می دیگه. ورک ما برابر می FD. در این پوینت عموما maximum work done میشه. کدام وقتی که زاویه صفر ما می باشه ما بین فورس و displacement maximum work done میشه. این رو یاد بگیرین صحیح. حالا میم که بازی رو نوشته کنم ما. وقتی که فرض کنید شما اینمی object است صحیح، فورس اینمی وار اپلای کردیم، فرض کنید displacement اینمی وار کور شد صحیح. خب ما بین فورس و displacement زاویه چند است؟ 90. کاز 90 برابر صفر می، صفر هم رای چیز که ضرب شود دیگه صفر می. در این وقت چی است؟ صفر ورک دن میشه. چکه؟ صفر ورک. این اگزامپل چیزو فرض کنید شما چی بگیرین، یک بوری آرد بگیرین در شانه تان ببرین، هر جایی که میرین باید بین دیگه. فیزیکس میگه تو کار نچره که اونمی وزن آرد پایین میه، دیسپلیسمنت هوریزونتال میشه ما بین زاویه 90 می دیگه هیچ کار نکردین دیگه. اینمی دیگه فیزیکس است. حالا میم اگر چی کنیم دیگه، منفی ورک چی وقت میبه. فرض کنید شما اینمی object دارین، اینمی واره فورس فرض کو اپلای کردیم، دیسپلیسمنت اینمی واره کور شد ما بین زاویه 180 آمد، کاز 80 منفی یک برابر منفی یک کم رای FD ضرب کنیم ماینس FD می. این وقت چی میشه؟ ورک دن منفی می دیگه. خود دیگه سه قسم ورک داریم، مثبت، صفر و منفی. نمی شما اون بایدیره نمیواری تشریح کنین که positive work done, maximum work done, minimum work done and negative work done. یک چیز دیگه عموما که ما شما میبینیم که پیشتر هم دیدیم که اینمی cos theta چطور می. فرض که اینمی یک object است صحیح، اینجا یک فورس اپلای کردین صحیح، و دیسپلیسمنت اینمی واری کور میشه.
حالا چطور فورس اینمی واری آمد دیسپلیسمنت خود دیگه این فورس یک وکتور باید یک کامپوننت است که او کار میشه اینجا دیگه کامپوننتش که پیدا کنی فرض کنی F cos theta में دیگه از اینمی کانسپت اینمی فرمول में صحیح ایره باید یاد بگیریم صحیح بخیر خب دیگه شما ایره یاد گرفتین چطور ورک کار میشه به حساب حالا دیگه اینمی مهم بود حالا من اگزمپل حل میکنم به حساب ورک فرض کنید یک اگزمپل است که ما یک فورس اپلای کردیم صحیح یک فورس است که فورس قیمتش برابر است 45.0 نیوتن صحیح زاویهش موجود است اونم خب دیسپلیسمنت که کاور کرده از اینجا شروع شده دیگه دیسپلیسمنت تا اینمی نقطه دیسپلیسمنت کاور کرده 1.50 صحیح سپیدش حالا ببین اول ولوسیتیش 0 بود بعد ولوسیتیش 2.6 بود خب اینجا چی میگه چی باید معلوم که میگه که ورک از 50 جول است خب وی معلوم کنیم ولوسیتی معلوم کنیم فورس معلوم کنیم اور دیسپلیسمنت دیگه معلوم حالا می این رو ببینیم فرض کنین حالا اینمی فورس است نه کدوم کامپوننت کار میشه که دیسپلیسمنت کاور میکنه اینمی کامپوننت به حساب cos theta میاد w is equal to f cos theta و دی جی خود خب حالا چرا ما پیدا میکنیم میگه تیتا را پیدا کن چرا تیتا زاویه را پیدا میکنیم دیگه از این زاویه را بکشین وقتی که زاویه از این کشیدی اینمی فرمول cos theta را یک جای بون وقتی که او را یک جای موندی دیگه شه اینمی واری بون اینمی آمد دیگه ورک داری چه است 50 جول اولی چیزی از قوت هم داری قوت هم موجود است فورس دیسپلیسمنت هم داری صحیح اینمی چیزا داری فقط اولی اینمی آمد زاویهش بسیار ساده باز میگه که اینمی ما میگه مومنتم میره چی میگیم مومنتم اولی یاد بگیرین مومنتم برابر میاد P is equal to mv the product of mass and velocity it's called momentum صحیح یک چیز دیگه که پیشتر ما شما خواندیم کاینتیک انرژی را خواندیم نه گفتم که کاینتیک انرژی بود کاینتیک انرژی برابر میه 1/2 یا هاف ام وی سکوئر اینمی وی چینجز میه که فاینل ولوسیتی ماینس اینیشیل ولوسیتی صحیح حالا اینمی کاینتیک انرژی را گرفتیم هاف جای خودم بود ماس اینمی ولوسیتی چینج میشه وی اف سکوئر ماینس وی اچ سکوئر فاینل ولوسیتی ماینس اینیشیل ولوسیتی صحیح حالا اینیشیل ولوسیتی خود صفر است دیگه اینا خود صفر کو فاینل ولوسیتی ما دارم 2.6 دیگه اینمی فاینل ولوسیتی میمونه چرا که دیگه ش صفر شد اینمی که ضرب کنیم اینمی می اینمی دیگه ش اگر این طرفم بگیرین بعد صفر میشه ضرور نیست که این رو اشتباه کنیم خب چی رو معلوم که میگه ام معلوم کنین ام چی است ماس است ماس معلوم کنین دیگه اینمی کاینتیک انرژی را با حساب ما گفتیم که اگر هوریزونتال موشن باشه این اول هوریزونتال است دیگه وقتی که هوریزونتال باشه معنی از که کاینتیک انرژی ما ورک دان میگیریم ورک دان ما داریم دیگه اینمی ورک دان خود دیگه اینمی ایکویشن ما چی میکنیم ماس این طرف بانیم دو طرف می صحیح ولوسیتی چی میشه ولوسیتی تقسیم میشه این طرف دیگه ماس ماندی تو رام ورک ضرب میشه وی اف پایین اومد ویلیو داره دیگه ویلیوش پرتو د قیمت آخر چی میره 14.8 کیجی رو باید نوشته که این یونت است یونت معنی ماس یونت چی داره کیجی ما رو خواندیم دیگه اینمی سیستم است که چطور شما یک پرابلم یک نومریکل فیزیکس باید حل کنیم صحیح بسیار ساده است دیگه رو یاد بگیریم اینمی واری سوال شما در امتحان میبینید خالی یک کنه اگزامپل وقتی که میگه که زاویه از 90 کم باشه اینمی 90 می صحیح اگر وقتی که زاویه از 90 کم باشه ورک دن تا همیشه مثبت می باشه گریتر دن صفر وقتی زاویه تا صفر باشه ورک دن همیشه صفر دیگه اگر زاویه گریتر دن 90 باشه ورک دن تا منفی می باشه اگر لیس دن 0 مین منفی می باشه صحیح خب یک کانسپت دیگه میگه که ورک دن میشه خو فورس چی است کانستنت است فورس کانستنت است این حساب اینمی یک object است با object یک کانستنت فورس اپلای کردی که وقتی کانستنت فورس اپلای کردی
اول دیسپلیسمنتش x1 بود، بعد دیسپلیسمنتش x2. خب چی بود؟ فورسش کانستنت است. اگر میبینی فورسش کانستنت، وقتی که فورس کانستنت دیسپلیسمنت کاور میکنه دیگه اینمی فرمول برابر میشه. خب وقتی که میگه که چی معلوم کو به حساب ورک معلوم کو، دی به حساب چی می برابر؟ دی برابر می x2 minus x1. اینمی فرمولا یاد بگیریم. خب اینجا یک چیز است که فورس کانستنت است، فورس تغییر نمیشه، صحیح است؟ اینمی یک کیس است. یک کیس دیگه حال ما نشان میده. حالا این کیس میگه که work done by non constant. فورس که از کانستنت، فورس تغییر میشه. اول فورس F1 بود فرض کنید، صحیح است؟ اونم دیسپلیسمنت که کور کرد x1 بود، صحیح؟ بیخی باز میگه که نه فورس تغییر شد، فورس F2 شد و دیگه دیسپلیسمنت از اینجا دیگه تغییر میشه. از این خاطر فورس جای خود آمد، چون که فورس هم تغییر میشه. اول F1 بود اول F2، باز اونم دیسپلیسمنت شما هم تغییر میشه دیگه. اینمی دیگه اینمی دو کیسه که فورس کانستنت باشه چی رقم ایکویشن می، اور اگر فورس کانستنت نباشه ایکویشن چی رقم کار می. این عموما سوالات به حساب کانسپت بود دیگه، این رو شما یاد بگیرین، بسیار ساده است. یک چیز دیگه به حساب انرژی میگیم. what is energy؟ انرژی میگه که the ability of a body to do work done. چی؟ what is energy؟ energy is the ability of a body to do work done. اینجا یاد بگیرین what is energy؟ the ability of a body to do work done is called energy. یک چیز دیگه شما law of conservation of energy هم خواندین در مکتب. law of conservation of energy معنی چی میده؟ که انرژی همیشه کانستنت می باشه، نه کم میشه نه زیاد میشه، خب فقط از یک حالت به دیگه حالت تبدیل میشه. او را میگه انرژی. law of conservation of energy. energy cannot be created. اگر کس پرسان کرد که definitionش چیه law of conservation of energy؟ energy cannot be created not destroyed. cannot be created nor destroyed, but it can be changed from one form to another form. از یک حالت به دیگه حالت تبدیل میشه. فرض کنید چی؟ شما آیل میگیرین، فرض کن ماشین گرفتین، آیل گرفتین، پترول در جنراتور انداختین، پترول که بود مکانیکال است، در جنراتور که انداختین برجور میشه دیگه، از یک حالت انرژی به دیگه حالت انرژی تبدیل شد، مکانیکال انرژی به الکتریکال انرژی تبدیل شد. خب انرژی نه کم میشه نه زیاد میشه، فقط تبدیل میشه. و یاد بگیرین که همیشه law of conservation of energy چی میگه؟ energy cannot be created not destroyed but it can be changed from one form to another form. این انرژی بود. حالا پاور، پیشترم پاورش یکم خواندم. پاور چی میگه؟ what is power؟ بسیار ساده ایم. power so power میگه represented by P, work done per unit time. This is called power. در یک فرق در یک سکند چک ورک دن میشه، این میگه پاور. شما انرژی دارین نه؟ در یک ثانیه چک کار میکن. just your power, human power. so این میگه power. work done per unit time is called power. so that was your fourth lecture. If you guys have any question regarding any slide or any topic, so you can ask. Thank you for your time.